خدای محبت آدم را به شباهت خدا آفرید تا با وی مناسبت داشته باشد و در اول آدم خدا را حرمت میکرد، ترس داشت و با او میزیست. و مار از همه حیوانهای صحرا که خداوند خدا به وجود آورده بود عیارتر بود و به زن گفت: آیا خدا حقیقتاً گفته است که از همه درختان باغ نخورید؟ زن به مار گفت: از میوه درختان باغ خورده می توانیم، لیکن از میوه درختی که در وسط باغ است خدا گفت که نخورید و آن را لمس نکنید مبادا بمیرید. مار به زن گفت: نه، نخواهید مرد، بلکه خدا می داند که در روزی که از آن بخورید چشمان شما باز خواهد شد و شما مانند خدا عارف نیک و بد خواهید شد. و زن دید که آن درخت برای خوراک خوب است و نظر رباست و درختی دلپذیر دانش افزاست و از میوه آن گرفته خورد و به شوهر خود نیز داد و او خورد. و چشمان هر دوی آنها باز شد و دانستند که برهنه‌اند و برگ‌های انجیر را به هم دوخته لنگی‌ها برای خود ساختند. و آواز خداوند خدا را شنیدند که در وقت سلقینی روز در باغ میگشت و آدم و زنش از پیش نظر خداوند خدا در میان درختان باغ پنهان شدند. و خداوند خدا به آدم خطاب کرده گفت: کجایی تو؟ گفت: چون آوازت را در باغ شنیدم هراسان شدم، زیرا که من برهنه‌ام و پنهان شدم. و گفت: کی به تو گفت که تو برهنه‌ای؟ آیا از آن درختی که خوردنش را به تو منع کردم خورده ای؟ آدم گفت: این زنی که به من داده ای از میوه درخت به من داد و من خوردم. و خداوند خدا به زن گفت: این چی کار است که کردی؟ زن گفت: مار مرا فریفته کرد و من خوردم. و خداوند خدا برای آدم و زن او لباس از پوست ساخت و آنها را پوشانید.